روزی که به قم قدم نهادی، قم را شرف مدینه دادی. آن روز قرار از ملک رفت، ذکر صلوات بر فلک رفت. تابید چو موکبت ز صحرا، شهر از تو شنید بوی زهرا. در خاک رهت ز عجز و ناله، میریخت سرش همچو لاله. با گریه شوق و شاخه گل، بردن به ناقه توسل. دل بود که بود محفل تو، غم گشت به دور محمل تو. آن پیر که سید زمان بود، رویش همه را چراغ جان بود. گردید به گرد کاروانت، شد پای برهنه ساربانت. ابن خزرج از علماء بزرگ قم بود. زمانی که حضرت معصومه وارد شد، اومد مقابلش با احترام. گردید به گرد کاروانت، شد پای برهنه ساربانت. بردن تو را به گریه هودج، تا خانه موسی بن خزرج. از شوق تو ای بتول دوم، قم داد ندا به مردم قم. که مردم قم به پای خیزید، از هر در و بام گل بریزید. آذین به بهشت قم ببندید، ناموس خدا مرا پسندید. همه افتخار میکردن، منتظر بودن حضرت معصومه در خونه اونها مهمان بشه. از هر در و بام گل بریزید، ناموس خدا مرا پسندید. قم شام نبود تا که در آن، دشنام دهد کسی به مهمان. اینجا خواهر امامه، عمه امامه، دختر امامه. وقتی شیعیان قم خبردار شدن حضرت معصومه تو شهر ساوه گرفتار شده، برادراشو کشتن، همه سریع اومدن اونا با احترام و جلال وارد شهر قم کردن. اما یه خواهر امام دیگه هم هست، دختر امام، عمه امام. قم شام نبود تا که در آن، دشنام دهد کسی به مهمان. قم شام نبود تا که از سنگ، گردد رخ میهمان ز خون رنگ. قم کوفه نبود تا که خواهر، بیند سر نی سر برادر. حاشا که قم این جفا پذیرد، مهمان به خراب جای گیرد. بستند به گرد میهمان صف، قم با صلوات و شام با کرد. میثم همه عمران چرا گفت، در مدح و مصیبت شما گفت. کناری زد و چو ماه در آمد، فاطمه با چادری سیاه در آمد. ماه که عمری اسیر حسن خودش بود، تا که تو را دید از اشتباه در آمد. باز زمان نماز شد که بیایی، موقع نذر و نیاز شد که بیایی. دور و برت را برادران که گرفتند، کوچه برای تو باز شد که بیایی. حال و هوایی گرفت خانه موسی،
تا که برای پدر شدی ید بیضا. مرهم او تا که میرسید به خانه گرمی دست تو بود ام ابیها. تا سحر این جالب تو زمزمه دارد، باز اسمت خلیفه واهمه دارد. به که چه مستند کوچه های مدینه، مست ردایی که عطر فاطمه دارد. یوسف تو رفته ای به هوایش، رشته دل را سپرده ای به خدایش. هیچ نمیخواهی از خدای رضایت، قلب تو راضی شده فقط به رضایش. گوشه صحنه تو غصه راه ندارد، خوشتر از این گوشه پادشاه ندارد. این دل آلوده عاشقت شده اما غیر همین عشقها گواه ندارد. راه حرم دور و آستان تو نزدیک، قافله ها خسته سایبان تو نزدیک. سفره‌ات آنقدر بیریا و صمیمی است تا که نشسته است مهمان تو نزدیک. خواندن و شمس در جوار تو خوب است، صحبت مشهد فقط کنار تو خوب است. باز هم از جمکران و ساقی سبزش باده گرفتن به اعتبار تو خوب است. خواهر خورشید دل به نور تو بستیم، زائر شهر توییم هرچه که هستیم. نان و نمک میرسد باز هم از قم، گرچه نمکدان 1000 بار شکستیم. تا که شفاعت خدا به دست تو بخشید، در ته چشمانمان امید درخشید. حضرت معصوم تو چه بگویم، شعر کم آورده ام دوباره ببخشید.